محمد رضا شاه پهلوی آخرین شاهنشاه ایران، شاهی که عاشق لباسهای غیر رسمی بود، عصرهای جمعه رو والیبال بازی میکرد و تقریبا 2 شب در هفته فیلم سینمایی میدید. امروز رو میپردازیم به اینکه اوقات فراغت شاه چگونه سپری میشد. خوشحالم که امروز رو همراه من هستید در کانال علیرضا پاد و پادکست اوقات فراغت شاه و بپردازیم به چیزهایی که شاید نقش کمی در زندگی ما داشته باشن، اما هر آدمی در هر منصب و جایگاهی نیازمند به انجام بعضی از تفریحات مربوط به خودشه. در این پادکست میخوایم بپردازیم به صحبتهای آقای اردشیر زاهدی، داماد سابق محمد رضا پهلوی، که نه به واسطه اینکه حالا دومادشون بودن، به واسطه اینکه یک زمانی هم وزیر امور خارجه ایران بودن و رفاقت صمیمی که با محمد رضا شاه پهلوی آخرین شاه ایران داشتن. آدما نیاز دارن در هر موقعیت و مقامی که باشند به یه سری نیازهاشون جواب بدن. شاه لباسهای غیر رسمی رو بیشتر میپسندید. عصر جمعه ها والیبال بازی میکرد. کوفته رو بین همه غذاهای ایرانی بیشتر دوست داشت. اینا گوشه ای از زندگی و چگونگی زندگی محمد رضا شاه پهلوی بودن. اما جزئیاتی هست که آدم باید تو زندگیش به اونا جواب بده. شاید فقط برای دلخوشی، شاید برای سرخوشی، اما یه وقتایی میتونه خیلی این اوقات فراغت زندگی ما و سرنوشت ما رو پررنگ تر کنه و یه جورایی تأثیر مستقیم خودشو بذاره. اولین سوالی که از آقای زاهدی میشه در مورد فیلم دیدن محمد رضا شاه پهلوی بوده که آیا ایشون به فیلم علاقه داشتن یا نه. ایشون جواب میده اعلیحضرت به فیلم بی اندازه علاقه‌مند بودن و اون وقتایی که ما حتی در سفرهای خارجی بودیم ترجیح ایشون این بود که باید به سینما بریم و تقریبا در هر سفر 2 فیلم رو میدیدیم، چه در زمان ثریا و چه در زمان شهبانو فرح. ما روزهایی بود که تنها به سینما میرفتیم. یه چیز دیگه ای هم که محمد رضا شاه پهلوی خیلی بهش علاقه داشته رفتن به باغ وحش و دیدن حیوونا بوده. آقای زاهدی میگه اگر کتاب من رو مطالعه کنید یک عکس میبینید که یک مار بزرگ به دور گردن اعلیحضرت هست که بعد از من میخوان که من همین تجربه رو داشته باشم و مار رو دور گردن من هم میذارن. خیلی خوب به یاد دارم موقعی بود که انقلاب در سال 1985 در عراق پیش آمده بود و کودتایی که در عراق توسط قاسم شده بود. در اون دوران یک فیلمی رو در عراق نشون میدن که از قضا رئیس جمهور پاکستان و ملکه ثریا هم در کنار شاه حضور داشتن. فیلم جذابی بوده اما خیلی صحنه‌های غم انگیزی داشته که آقای زاهدی میگه من دیدم که چندین بار اعلیحضرت گریه کردن. ازشون میپرسن که بیشتر به چه فیلم‌های علاقه‌مند بودن. ایشون میگن بیشتر به فیلم‌های کلاسیک علاقه‌مند بودن، اما منظور از کلاسیک این نیست که حتما باید اون فیلم مضمون پررنگی داشته باشه. فیلمی بود که فقط حکایت قشنگی می‌داشت، شاه براش کفایت می‌کرد که برای اون فیلم وقت بگذاره. از ایشون میپرسن شاه به موسیقی چقدر علاقه داشت، آیا واقعا تو خلوت خودش هم موزیک گوش میداد؟ ایشون جواب میدن موزیک کلاسیک رو خیلی دوست داشتن، موسیقی ایرانی رو هم واقعا میپسندیدن. از اپرا زیاد راضی نبودن مگر کشورهایی که اپراشون دیگه خیلی شناخته شده بود، ولی موسیقی کلاسیک شوپن و چایکوفسکی و بتهوون و این چیزا رو خیلی بهشون ارزش میدادن. به موسیقی ایرانی هم علاقه‌مند بودن. ایشون میگه اگر ملاحظه کنید وقتی که در قصر مهمونی عقد ما بود مرضی خانم رو دعوت کردند و مرضی اومد و شعرهای زیبایی هم برای ما و مهمونا خوند. از ایشون سوال میشه که چقدر با هنرمندا رابطه خوبی داشتن. ایشون جواب میده وقتی که انگلستان رفته بودیم و اعلیحضرت قبل از اینکه به دکتر دندون پزشکش مراجعه کنه توی یک هتل نشسته بودیم و دیم مارگو فانتین، بالرین معروف که لقب دیم رو از ملکه انگلیس گرفته بود، وارد اونجا میشه و محمد رضا شاه وقتی میبینه که بالرینی که خیلی هم بهش علاقه داشته وارد شده از جای خودش بلند میشه، چند قدم نزدیکش میره و باهاشون بسیار به گرمی معاشرت میکنه.
از ایشون پرسیده میشه که یکی از تفریحات شاه اسکی بوده، آیا به تفریح دیگری هم علاقه داشته؟ ایشون جواب میده اعلیحضرت اصولا یک اسپورتمن خالص بود. ایشون میگن یادم وقتی وزیر امور خارجه بودم اومدم به شاه سر بزنم و میدونستم که در جریان یک اسکی ایشون خوردن زمین و دستشون شکسته. رفتم و باهاشون خوشوبش کردم و یاد دورانی رو کردیم که شاه 7 یا 8 سالش بود که در تپه‌های لشکرک اسکی میکرد. اون وقتا لیفتم نبود که به ارتفاع بری و از اونجا اسکی خودتو شروع کنی و مجبور بود شاه که همه این مسیر رو خودش بره بالا و از اونجا اسکی کردن خودش رو شروع کنه. از آقای زاهدی میپرسن که به چه غذاهایی تمایل داشت. ایشون میگن مادر محمد رضا شاه پهلوی یعنی زن رضا شاه خیلی دستپخت خوبی داشت و رضا شاه عاشق این بود که برنج‌های دمسیا رو بیاره که همسرش دم کنه. اما شاه به غذاهای ایرانی علاقه‌مند بود، اما هیچ چیز رو به اندازه کوفته دوست نداشت. غذاهای خارجی رو هم دوست داشتن، اما چیزی که هیچ کس نمیدونست، شاه هیچ علاقه‌ای به خاویار نداشته و آقای زاهدی گفته ما اینجا کاملا دستبرد میزدیم به شاه. هر بار که مهمونهای خارجی می اومدن و شاه براشون مرغوب ترین خاویار که خاویار سفید رو ترتیب میدید، اصلا خودشون لب نمیزدن و ما در کنار شاه از اون خاویار میخوردیم. اتفاقا یکی از مهمونیایی که آقای زاهدی بهش اشاره میکنه برای پرنس فلیپ یا پرنس برنهارد بوده که برای همه اینها خاویار سرو میشه اما اعلیحضرت سالاد میخورده. اصولا یک ناراحتی و یک آلرژی داشتن و به همین دلیل خانواده‌شون اصلاً به ماهی و کلاً غذاهای دریایی علاقه‌ای نداشتن. یه بارم که به حبشه رفتن یه شب روی عرشه کشتی ماهی خوردن که خیلی انگار حالشون بد میشه و سریعا به هایلا سیلاسی امپراتور حبشه خبر میدن که یک برنامه درمانی برای شاه بچینن. سال بعدی که خبرنگار از آقای زاهدی میپرسه این بوده که آیا به پوشیدن لباسهای غیر رسمی علاقه‌ای داشتن؟ یعنی اگر میشد با لباسهای رسمی در جمع یا مهمونی حضور داشته باشن این کارو میکردن؟ آقای زاهدی جواب میده خیلی زیاد. واقعا یه بچه نظامی بود مثل پدرش، بی اندازه ساده. اگر که شما به عکسای اون زمان نگاه کنید وقتی اعلیحضرت رفته بودن مکزیک، اونجا مثل مکزیکی ها لباسی پوشیده بودن. شاه در همه اون عکس‌ها فقط یه پیراهن تنشه. یا اگر به باقی عکسایی که شمال رفتن یا برای اسکی آبی رفتن توجه کنید، در این روزهایی که تعطیل بود ایشون با لباس اسپورت بودن. گاهی اوقات در لباس رسمی اصلا کراوات نمیزدن و بی اندازه در لباس پوشیدن آدم ساده معابی بودن. یه سوال جالبی که برای همه ممکنه پیش بیاد، لباس‌های رسمی شاه توسط کی دوخته می‌شده؟ هام پارسون یک خیاطی بود ارمنی در خیابون لاله‌زار 9 کوچه رفاهی. از بچگی خیاط اعلیحضرت بود، از زمان ولیعهدی، بعدها هم همینطور بود. اینجا خبرنگار میپرسه در یادداشت‌های آخر اسدالله علم اومده که وقتی داشته از شاه برای برنامه‌ریزی تعطیلات آخر هفته مشورت میگرفته، شاه که مقدار زیادی احساس تنهایی میکرده و خیلی وقتا از معاشرتش دل خوشی نداشته و چند باری هم با اشاره به خانواده سلطنتی به علم میگه که با چه کسایی خوش گذرونده، اون افراد رو به ما میگید. آقای زاهدی جواب میده در رکاب اعلیحضرت در این سالهایی که بودم میتوانم بگویم جمعه ها همیشه نهار در منزل بود، چه در زمانی که ثریا بود و چه بعد از اون در موقع اومدن ملکه جدید. خیلی از فامیلاشون به نهار دعوت می شدن و بعد از ظهر هم والیبال بازی می کردیم. اتفاقا ملکه ثریا هم والیبالشون خوب بود، همونطور که ملکه فرح این بازی رو خیلی خوب بلد بودن. روزهای چهارشنبه هم که به حضور محمد رضا شاه پهلوی می رفتیم فقط فامیل بودن و تعدادی از افراد که گذشته خدمت کرده بودن یا سناتور بودن یا بازنشسته شده بودند. مهمانی‌های محمد رضا شاه در آخر هفته اصولاً بر پایه دعوت از خویشاوندان و کسایی بودن که حالا خیلی رابطه نزدیکی مثل خواهر و برادراشون خیلی براشون مهم بودن، در روزهای آخر هفته مهمونی ترتیب میدادن. خیلی ممنونم که تا پایان این پادکست همراه من بودید. نظرات قشنگتون رو میخونم. به هر حال هر آدمی در هر جایگاهی نیازمند انجام یک